با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS X510UF رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. موقع باز کردن پیچا به اونا دقت کنید چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگه موقع بستن اونا رو اشتباه ببندیم ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب توی این مدل دستگاه زیر این دوتا درپوش پلاستیکی اونم دوتا پیچ هست که با استفاده از ابزار این درپوشا رو بلند میکنیم. موقع باز کردن دقت داشته باشین که فشار بیش از حد ندید چون باعث خرابی درپوش یا خرابی قاب کف دستگاه میشه. خب بعد باز کردن درپوشام این دوتا پیچ رو شروع میکنیم به باز کردن. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشیم چون ممکنه ترک و شکستگی قابمون بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ASUS X510UF این کالا رو سرچ کنید، اون رو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنید. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم که اول قفل سوکت رو به سمت چپ میبریم و سوکت باتری رو به سمت بالا میاریم و اون رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اون رو داخل شیار قرار میدیم و اون رو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.